سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش باشین و ممنون که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. امروز اومدم به یکی از محله‌های لاکچری و لوکس شمال شهر که اتفاقا به خاطر باغ‌های بزرگش آب و هوای بسیار مطلوبی داره. زندگی تو محله قلهک یه تجربه بسیار خوب اما پرهزینه است، چون جزء مناطق شمال شهر و البته اصیل محسوب میشه و طبیعتا زندگی تو چنین محله‌ای برای افرادیه که توان مالی نسبتا خوبی دارن. باورتون نمیشه اگه بگم که اینجا تو قدیم فقط محل زندگی 10-12 تا خانوار بوده. خلاصه اینکه اینجا برای افرادی که به دنبال زندگی تو آرامش و سکوتن محله خیلی مناسبیه و سطح فرهنگی و اجتماعی بالایی هم داره. و مهمتر این که امکانات این منطقه از تهران تکمیله و هیچ چیزی کم نداره. تا انتهای این ویدیو با من باشین که تو محله قلهک تهران قدم بزنیم، حال هواشو ببینیم و مطمئنم از دیدنش لذت میبریم. ممنون میشم که با لایک ها، کامنت ها و سابسکرایبتون از من کانالم حمایت کنیم.